جنایت و مساوات، دقیق تر بگم برای اینکه من توی یک جایگاه مساوی با یکی دیگه قرار بگیرم مجبورم دست به جنایت بزنم. چرا من باید به نون شبم محتاج باشم اما یکی با پول باباش به راحتی زندگی بکنه؟ شخصیت برلین از سریال سرقت پول رو به خاطر بیارین. اون هم یه اعتقادات مشابه این داشت. آدم زرنگی بود و میدونست کی وارد کار بشه و کی دست از کار بکشه. تام هم ویژگی های شبیه به برلین رو داره. خیلی زرنگه و استعداد خیلی زیادی برای نوشتن سناریوهای پیچیده داره. دو تا تفاوت با برلین داره. اول این که خیلی خانم باز نیست و دوم و مهمتر از اون، برلین فقط اهل غارته، قتل نه. اما تام ریپلی هر دو رو داره. ریپلی مینی سریالی فوق‌العاده زیبا درباره هنر به اندازه آدم کشتن. سلام، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. من حمزه‌ام، به سینمازیس خوش اومدین. توی این برنامه میخوام به مینی سریال ریپلی بپردازم. میخوام تا جایی که بلدم یک تحلیل جامع و کامل ازش ارائه بدم، بنابراین مجبورم بعضی از قسمت‌هاش رو اسپویل بکنم. اگر سریال رو ندیدین همینقدر بهتون بگم که این سریال حتما جذبتون میکنه. اگر داستان معمایی دوست دارین، اگر شخصیت پردازی های پیچیده علاقه دارین، اگر بازی های فوق‌العاده جذبتون میکنه، اگر به هنر، مخصوصا هنر نقاشی و مجسمه سازی علاقه مندین، این سریال قطعا شما را اقناع میکنه. اگر هم از اون دسته از مخاطبا هستین که سریال رو دیدین، بریم برای ادامه. بفرمایید. آخرین سکانس از اولین قسمت ریپلی با یه موسیقی دلهره‌آور همراه میشه و خبر از نقشه‌ای میده که تام همون ابتدا بعد از یک روز وقت صرف کردن با دیکی یا همون ریچارد گرینلیف توی ذهنش شکل گرفته. قبل از اون چی دیدیم ازش؟ توی نیویورک چه کاره بوده؟ هویت آدما رو جعل می‌کرده و به نوعی دل دزدی می‌کرده. چک‌های چند $10 اونها رو نقد می‌کرده و به نام خودش می‌زده. اما گویا دارن ردش رو میزنن و اون تصمیم میگیره کاری که پدر همکلاسی قدیمیش بهش پیشنهاد داده بوده رو قبول کنه و بیاد سمت ایتالیا و در نهایت بعد از فقط یک روز تصمیمش رو قاطعانه میگیره و یه نقشه ریزبینانه میکشه که عملی شدنش نیاز به صبر زیاد داره. ما هم باید کنار اون صبر بکنیم تا سر از این نقشه در بیاریم. این مینی سریال یک نمونه فوق‌العاده برای پرداخت به جزئیاته. ما هم باید مثل تام ریپلی حسابی ریزبین باشیم تا مبادا نکته‌ای مفت از چنگمون در بره. اولین چیزی که تصور تام رو به هم میریزه مقایسه اتاقک خودش توی نیویورک با ویلایی هست که ریچارد توی آترانی زندگی میکنه. فضای نیویورک خشک و بیروح به تصویر کشیده شده، اما ایتالیا پر از چیزهای جذاب و پرجزئیاته. تصاویر مردم توی متروی نیویورک رو مقایسه کنیم با تصاویری که در ابتدای ورود ریچارد به آترانی میبینیم. انگار اونجا قبرستونه، اینجا شهر فرنگ. به هر حال این تفاوت فاحشی که توی ذهن تام بین نیویورک و آترانی شکل میگیره طوری به تصویر کشیده میشه، از قابها و ژسچر کاراکترها گرفته، از ملالی که مردم نیویورک دارن با سرزندگی که مردم آترانی دارن، همه اینها باعث میشه که ما مجاب بشیم خیلی سریع تام به این نتیجه برسه که یک نقشه بی‌پروایانه بکشه برای اینکه موقعیتش رو توی ایتالیا تثبیت بکنه. اتفاقاً فضا توی این سریال خیلی مهمه. اگه دقت بکنین ما از اتاقک تامی شروع میکنیم، بعد اون رو میبینیم توی یک کوپه قطار که به تنهایی توی قسمت فرست کلاسش نشسته و بعد وارد ویلای ریچارد میشه. بعد از ناهاری که 3 نفره میخورن مجبور میشه بره اتاق هتلش که اون هم خب یک هتل خوب آترانیه، ولی در مقایسه با ویلای ریچارد خیلی چیزا کم داره. توی قسمت دوم بعد از اعتراف به ریچارد در مورد این که از طرف باباش اومده، ریچارد بهش نزدیکتر میشه و بهش تعارف میزنه که بیا توی ویلای من زندگی کن.
چرا پولاتو خرج هتل بکنی؟ بیا توی همین ویلا شروع کن به زندگی کردن. اینجا جاییه که تام ریپلی شروع میکنه به تجربه زندگی ریچارد. از همون اول هم احساس میکنه خیلی از اون سرتره و استحقاقش برای زیستن چنان زندگی مسلماً از ریچارد بیشتره. نقاشی های ریچارد چنگی به دل نمیزنن و بعدا متوجه میشی نقاشی تامی از اون به مراتب بهتره و به نوعی به خاطر همین هم توی کار جعل اسناد خوبه، چون استعداد زیادی تو نقاشی داره. ریچارد قبلا میخواسته نویسنده هم بشه، اما مشخصا فهمیده که تو این کار هیچ استعدادی نداره. اما وقتی تامی به مارج پیشنهاد ویراستاری کتابش رو میده، از خودش چنان استعدادی نشون میده که باعث حیرت زدگی مارج میشه. توی سفری که تام و ریچارد با همدیگه به ناپل میرن تا چند تا از کارهای کاراواجیو رو ببینن، ساده لوحی ریچارد موجب حیرت تامی میشه و در آخر هم ریچارد یک جمله میگه که شنیدن چنان جمله‌ای از یک دختر زیبای ایتالیایی ارزش اون کلاهی که سرش رفته رو داره. همه اینا باعث میشه که تامی احساس بکنه واقعا استحقاقش از ریچارد برای چنان زندگی بیشتره. برای همین گام به گام نقشش رو پیش میبره. از اینجا تامی مرتب داره فضاهای بزرگتر و لاکچری تری رو تجربه میکنه. بعد از اتفاقی که روی قایق با ریچارد میفته و بعد از اینکه گام اول نقشش رو عملی میکنه، به روم میره و بهترین اتاق لاکچری ترین هتل رو کرایه میکنه. دهنش از تحقق رؤیای داشتن چنین اتاقی باز میمونه، اما این خوشی خیلی دوام نداره، چرا که مارج جای اون رو پیدا کرده. از اینجا به بعد هی باید فرار بکنه. یا آپارتمان شیک میگیره توی روم، اما خیلی سریع پای فردی به اونجا باز میشه و بعد هم پلیس. به پالرمو که میره یکی از بهترین هتل های اونجا رو میگیره، اما اونجا هم دوام زیادی نداره، چون پلیس قبل از اینکه اون برسه اون سرباز دسته براش نامه خوش آمدگویی فرستاده. تا در نهایت اونجایی که دستش قرار رو بشه مجبوره به یک هتل گمنام درجه 3 بره، به یه جایی نه تو طبقات بالا، بلکه یه اتاقی شبیه به اتاقش توی نیویورک گیرش میاد. همینطور داریم میبینیم فضاهایی که تامی میگیره کوچیک و کوچیکتر میشن. این چند روز اقامت توی اتاقها و هتل‌های لاکچری چنان به دهن تامی مزه داده که هیچ جوره راضی نمیشه برگرده به اون زندگی که قبلا داشته. این روند رو توی سفرهای قطاری که تامی داره هم میبینیم. ابتدای سریال که یک کوپه دربست گرفته در حالی که یه بطری مشروب هم روی میزش هست. توی بقیه سفرها هم تقریبا همینطوریه، یک کوپه دربست داره. اما وقتی میخواد از پالرمو به روم بره همراه 3 نفر دیگه توی کوپه نشسته و این نشون میده که ریپلی همینطور بیشتر و بیشتر داره در تنگنا قرار میگیره. کلا فضا توی ایتالیا کاملا در کنتراست با اون چیزی که ما در نیویورک دیدیم. سکانس هایی که تام توی کوپه قطار هست رو مقایسه بکنیم به تصویر اون توی متروی نیویورک. اونجا چقدر دلزدگی و ملال میبینیم، اینجا چقدر فضا برای تام وجود داره در حالی که نشسته و انگار از این سفر لذت میبره. حالا بریم سراغ متفاوت ترین عنصر این سریال، یعنی فقدان رنگ. چرا خالقان این سریال به این تصمیم رسیدن که این داستان رو با تصاویر سیاه و سفید به تصویر بکشن؟ همونطور که گفتم کاراکتر اصلی این سریال به دنبال اینه که از یک راه غیرقانونی و غیر اخلاقی به یک ثروتی دست پیدا بکنه و اتفاقا موفق هم میشه. یعنی مثل ژانر ملودرام نیستش که پایان تراژیک داشته باشه. ملودرام فرقی که با سایر ژانرها داره اینه که کارکرد فرهنگی داره، یعنی در خدمت ارزش‌های فرهنگ غالبه. یک کاراکتر رو نشون میده که یه خاصی داره که خط قرمزهای فرهنگ غالب رو میشکنه، مثل خیانت به همسر. ما هم ابتدا با اون همراه میشیم و از این آزادی میل لذت میبریم، اما همینطور که روایت پیش میره ما با تبعات این آزادی مواجه میشیم و به این نتیجه میرسیم که باید
به میلمون مهار بزنیم و توی چارچوب فرهنگ غالب زندگی بکنیم. برای مثال فیلم بیوفا رو به یاد بیاریم، یا تلما و لویز، یا مشهورتر از اون سریال بریکینگ بد. والتر وایت تا یک جای داستان به اون ثروتی میرسه که از اول میخواسته برای اینکه خانواده‌اش بعد از مرگش بتونن راحت زندگی بکنن، اما جاه طلبی اون و ایدئالگراییش مانع از این میشه که دست از این کار خلاف و غیر قانونی برداره و در نهایت به جایی میرسه که دیگه خانواده‌اش هم حتی از هم پاشیده و توی این باطلاق کاملا غرق شده. اما تام ریپلی جزای کارش رو نمیبینه و به اون چه که میخواد میرسه. این تباهی که از داستان رخ بربسته توی تصاویر رخنه میکنه و رنگ رو از میان بر میداره. انگار فیلمساز نخواسته این آب و رنگ ایتالیا، اون مناظر دلکش ونیز دال بر سعادتمندی ریپلی باشه، بلکه با استفاده از مجسمه ها، نقاشی ها، با اون نورپردازی فوق‌العاده، سریال میخواسته انگار کل این سفر رو بدیومن و بدشگون نشون بده. آثار هنری که مرتب سریال بهشون ارجاع میده اینجا بیشتر تهدید کننده و ترسناکن تا دلانگیز و رنگارنگ. تام ریپلی توی نیویورک هم که هست جلوی یه مغازه میسته و نقاشی ها رو تماشا میکنه. مشخصا کسیه که به نقاشی علاقه‌منده، اما استعدادی که داره رو صرف جعل اسناد میکنه به جای نقاشی. توی اولین ناهاری که ستایی توی ویلای ریچارد میخورن، ریچارد میپرسه به کاراواجیو علاقه‌مندی و تام میگه آره. مارج نگاهی پر از تردید به اون میکنه. بعد که تام سرنوشت کاراواجیو رو از زبون ریچارد میشنوه واقعا بهش علاقه‌مند میشه. کاراواجیو هم هنرمندیه که به خاطر یه قتل فراری بوده. به خاطر همین کم کم به روی آثار این نقاش وسواس پیدا میکنه. این علاقه‌مندی به نقاشی توی تصاویر هم تبلور پیدا کردن. ما به ندرت پلان حرکتی میبینیم. دوربین اکثرا ثابته و یک نمایی داره به ما نشون میده که وجه اصلیش تلاش برای زیبایی شناسانه نشون دادن این قاب هاست. قاب هایی که داد میزنن من با معیارهای زیبایی شناسانه نقاشی انتخاب شدم. از طرف دیگه اگه دقت کنین سریال از همون قسمت اول مدام دستها رو به تنهایی توی قاب آورده. این خیلی نشانه مهمی تو سریاله و تفسیر درست اون میتونه خیلی لذت بخش باشه. چرا؟ چون این دستها میتونن نقاشی کنن، هنر بیافرینن، یا میتونن مثل دستهای ریپلی اقدام به قتل کنن، اون هم با یه آبجکت کاملا هندسی که تناسب طلایی توی اون به خوبی رعایت شده. یه زیرسیگاری بلورین مربعی با یه مقطع گود دایره‌ای، تناسبی از این محکمتر و کلاسیکتر. بنابراین سریال با انتخاب قالب سیاه و سفید جهانی رو به تصویر میکشه که توش یک چیزی مشخصاً کمه. تام نقاشی های کاراواجیو رو میبینه، اما این نقاشی ها موجب لطافت وجود اون نمیشن. ذات هنری اونها رو نمیبینه، بلکه سیاهی ها و تباهی های اونها رو بیرون میکشه و جذب میکنه. حتی یه جا وقتی یه کشیش به نورپردازی کارهای کاراواجیو اشاره میکنه، منظورش اینه که چطور کاراواجیو از نور برای تأکید روی چیزهایی که براش مهمن استفاده میکنه، اما تام از این شکل از نورپردازی برای مخفی کردن چیزها استفاده میکنه و تأکیدش رو روی تاریکی‌های کاراواجیو میذاره. من از اول که تصاویر سیاه و سفید این سریال رو دیدم ذهنم مشغول این شد که آیا خالقین سریال از ظرفیت رنگ برای ایجاد کنتراست استفاده خواهند کرد یا نه، و آخر قسمت 5 دیدم بله این کار رو میکنن. این گربه توی ساختمون که تام هم خیلی دوستش داره انگار بازرس اصلی سریاله. اونه که ردی از حقیقت رو به دیگران نشون میده، اما دیگران سریع اون رو پاک میکنن. این گربه و بازی که ازش گرفته شده یکی از قسمت‌های جذاب سریال برای من بود. هم یه جنس کمدی به اندازه داره، هم انگار نیرویی هست که بیرون از دلیل تراشی‌های روانی انسانی شاهد زشتی این ماجراست.
حالا باید به این سوال جواب بدیم که ما چرا با تام همراه میشیم، چرا باید با کاراکتری همزاد پنداری بکنیم که انقدر راحت آدم میکشه بی هیچ عذاب وجدانی. خب به نظرم این قضیه 2 تا دلیل داره. اول اینکه وقتی تام ریپلی رو مقایسه میکنیم با سایر کاراکترهای این سریال، میبینیم بقیه هم چندان از اون بهتر نیستن. مثلا مارج از یک جایی به بعد از مرگ ریچارد استفاده میکنه تا معروف بشه و کتابش به چاپ و فروش خوب برسه و بعد از اینکه میفهمه تامی پول خوبی به دست آورده سمت اون میاد و آویزونش میشه، در حالی که تامی خوشش نمیاد دیگران با مرگ ریچارد تفریح کنن. مارج اما از این فرصت استفاده میکنه تا خودش رو سر زبونها بندازه، برای دوربین یه پاپاراتزی رسانه‌ای ژست میگیره و توی مهمونی‌ها با آب و تاب در مورد رابطش با ریچارد صحبت میکنه. نکته دومی که باعث میشه مخاطب توده با تامی همراه بشه اینه که ریچارد و دوستاش همه از طبقه بورژوا و سرمایه‌دار هستن و مشخصاً دید از بالا به پایین به تامی دارن، به نوعی از ابتدا اونو تحقیر میکنن. مثلا فردی و مارج از همون اول از تامی خوششون نمیاد، اعتقاد دارن اومده که ریچارد رو تلکه بکنه و آویزونش بشه. بله همینطور هم میشه، وقتی چون این توقعی از یک آدم دارن اون هم کم کم این توقع رو جذب میکنه و تبدیل به همین آدم میشه. اما این نگاه از بالا به پایین و تحقیری که تامی از سوی این طبقه سرمایه‌دار میشن که به راحتی در شرایطی که مردم دیگه دارن برای نون شبونه‌شون میجنگن به راحتی دارن تفریح میکنن و از امکانات زیادی برخوردارن، این بی‌عدالتی که توی این سریال احساس میشه همون چیزیه که مخاطب عام توی زندگی واقعی تجربه میکنه و باعث میشه تام تبدیل بشه به نماینده اونها و اینها همراه اون بشن. یه دلیل کوچولوی دیگه هم هست و اون اینه که تام تا لحظه آخر سعی میکنه قتل رو انجام نده و با نقشه پیش بره، اما وقتی لازم میشه دست به قتل میزنه و برخلاف هایزنبرگ توی سریال بریکینگ بد زمانی که به اندازه کافی قتل انجام داده که اون چیزی که میخواسته رو به دست بیاره، دست از جاه طلبیش میکشه و در لحظه آخر میبینیم منصرف از قتل مارج میشه. این هم یکی از اون چیزهاییه که ما متوجه میشیم تام جنایت رو صرفاً به خاطر مساوات میخواد در رده اونها قرار بگیره. به محض اینکه به اون زندگی که میخواسته میرسه دست از این زنجیر جنایت ها میکشه و یک زندگی عادی رو شروع میکنه. درسته این زندگی روی خون بنا نهاده شده و به همین دلیل این سریال رو نئونوار به حساب میارن. توی عالم نوار و نئونوار ماهیت و ذات تیره، تباه و ناعادلانه دنیا به تصویر کشیده میشه و ریپلی به نظر من یکی از موفقهای این ژانر باقی خواهد موند. من که از این سریال خیلی لذت بردم. شما چی؟ برام بنویسید. ممنونم.